سلام علیکم، حالتون چطوره؟ خوبید شما؟ خوش هستید؟ امیدوارم که همیشه و همیشه شاد باشید، بخندید، خوشحال باشید، کنار افرادی که دوست دارید. زندگی با کیفیت نمیدونم چرا سرم اینجوری شد، با کیفیتی رو داشته باشید. این یک جلسه دیگه از دوره آموزشی ما. کنم خدا بهم میخواد بگه که فیلم نگیر، صدا داغون شده. ما در مورد تصویرنگاری صحبت کردیم، گفتیم تصویرنگاری برای هوش مصنوعی خوبه، یاد گرفتنش اصلا با تصویرنگاری برید جلو بهتر میشه یاد گرفت هوش مصنوعی. انشاالله برای من اینطوری بوده. ولی خب هرچی بوده گذشته، اومدیم سراغ ویژگی‌های دو. یه سری صحبت درباره ویژگی کردیم تو جلسه اول، خیلی سریع بهشون اشاره میکنم که اول گفتیم ویژگی ها سنگ‌بنه تجربیات متحول کننده است. ویژگی های یک آمبرلا ترمه، مثل غذا، مثل ورزش، مثل بازی، مثل کتاب، که انواع مختلف داره. ویژگی هم انواع مختلف داره. انواع مختلف داره، مثلا انواع مختلف غذا داریم، هم انواع مختلف ویژگی داریم. ویژگی یه چیز بزرگه و خیلی کوچیک نیستش که ما فکر کنیم یه چیز دم دستی و سر دستی. نه، سخت یاد گرفتن ویژگی و اینکه ویژگی بره توی ذهن آدم. من که هنوز نتونستم، توی جلسه پیشم بهش اشاره کردم که هرچی که اینجا میبینید یک گلانس میگن خارجی ها، نیم نگاهی به ویژگی هاست و اگه میخواین توی ویژگی ها رو شناختن خبره بشید، برید دنبالش، وقت بذارید مطالعه کنید. توی این اسلاید در مورد ویژگی آدم های مختلف صحبت کردیم، گفتیم طبیعت ویژگی داره، فرهنگ یه نوع ویژگی هم، تکنولوژی، زیستگونه های مختلف مثل حیوانات، نباتات و چیزهای دیگه ویژگی دارن. اینجا ویژگی انسان ها رو آوردیم که یکی نقاشی میکنه، مثلا یکی دستپختش خوبه، یکی ساز میزنه و چیزای دیگه. طبیعت هم ویژگی داره، مثلا درختای کاج توی طبیعت زیاد. یه طبیعتی پیدا کنید که درختای کاج زیاده میشن، اون ویژگیش. درخت کاج زیاد داره، درخت سرو زیاد داره. سعدی سرو رو، جناب اعلیحضرت سعدی درخت سرو رو بهترین درخت‌ها، نامورترین درخت‌ها می‌مونه، چون همه درخت‌ها یک عمری دارن، یک چیزی دارن، چطوری بگم بهتون، یک میوه‌ای دارن که یک زمانی به ارائه میده و تموم میشه و خشک میشه، داغون میشه، میره. ولی سرو اینطوری نیست، سرو آزاد است. توی بوستان گلستان هست شکایتش، حالا بعدا میگم. خب، ما برای اینکه ویژگی رو بیشتر بشناسیم در مورد رفتار حرف زدیم. یه کاری بود که انجام میشه، چه انسان، چه طبیعت، چه حیوان، هر رفتار اون چیزی که کاریه که انجام میشه. ممکنه که توی انسان ها رفتار یه نفر با ما یه جوری باشه که با بقیه اونجوری نیست. مثلا رفتار یه شخصی با همه خیلی روک و جواب سر بالا بده و ناراحت و فلان باشه، با ما خیلی مهربون و دلسوز و پول خرج کنه و لارج و اینا. یا مثلا مدیر من اینجوری بود که رفتارش با بقیه خوب بود، با من نمیدونم چرا سرکشتگی، پدرکشتگی، نمیدونم یه چیزی داشت، انگار ناراحت بود اصلا. بهم میگفت خمیازه نکش. من دست خودم نیست که خوابم میاد، به خدا 5:30 میرفتم سر کار، 7:30 میرسیدم. خب 5:30 برید تو مترو میخوابیدم، ولی اونقدر نبود که من بتونم دنده نکنم جلوش، خمیازه نکشم. گفت برو بیرون خمیازه بکش. بیخیال. صفات یه چیزای کلیه که درباره افراد مختلف، درباره چیزهای مختلف میدیم. یه چیزای خیلی کلی، مثلا طرف چقدر خوشگله، این طبیعتش چقدر قشنگه، آسمون آفتابیه، اینم میشه صفت. صفات یه چیز کلی هستن، طرف چقدر لارجه، طرف چقدر خسیسه. اگه صفات رو اندازه بگیریم، یعنی قابلیت اندازه گیری داشته باشه، خیلی از صفات قابلیت اندازه گیری ندارن. اگه صفتی باشه که بشه
با تستای روانشناسی یا چیزای دیگه اونا اندازه گرفت میشه ویژگی. در واقع ما داریم خاص میکنیم اون صفتو. مثلا میگیم طرف قد بلنده. خب باشه این صفته، ولی اگه قد طرف رو اندازه بگیریم بفهمیم که 1.98 2 10 این میشه ویژگی اون. ویژگی‌ها چیزهایی هستن که پلیسا باهاش اینو گفته اونم جلسه پلیسا باهاش مظنون پیدا میکنن. این بغلم درباره ادغام مفاهیم حرف زدیم که ما ادغام میکنیم مفاهیم رو تا یک چیز رو بهتر بفهمیم. یک مثال چرتی در این جلسه پیش که بیشتر چند سلولی بودن رو توی اون مثال عرض کردیم براتون. ادغام مفاهیم یعنی همین، یعنی اینکه ما رفتار رو بشناسیم، صفات رو بشناسیم تا ویژگی‌ها رو بیشتر درک کنیم و اینجوری ادغام میکنیم مفاهیم رو تا یه چیز کلی‌تر و بزرگتر رو بگیریم که چی میگه. درباره رفتن مدرسه حرف زدیم که سازمان‌ها و ادارات مختلف با هم ادغام میشن، مثل سازمان خیریه، سازمان آموزش پرورش و چیزای دیگه. این اسلاید هیچ نداشت، هنوزم هیچی نداره. میریم سراغ بعدی که ویژگی‌های انسان‌ها، طبیعت و تکنولوژی رو می‌خواستیم بهتون بگیم. گفتیم انسان‌ها ویژگی‌های فیزیکیشون خیلی نمایانه، ویژگی‌های شخصیتی دارن، ویژگی‌های رفتاری شناختی دارن، ویژگی‌های زیستی دارن، اجتماعی و حکومتی ویژگی‌های جالبی هستن. طبیعت هم همینطور، زیستگون‌های مختلف، انسان، حیوان، نباتات و چیزای دیگه. چند سلولی طبیعت، هتروترافی و آتوترافی اگه خواستید بدونید برید جلسه قبل. و این چیزا ارتفاع دارن، نمیدونم ذخیره کربن، این چیزا، این ویژگی ها هستش توی طبیعت. توی انسان ها هم که گفتیم مثلا این ویژگی ها قرار داره. مثلا چرا واقعا این ویژگی ها قرار داره. شما میتونید انسانی رو پیدا کنید که قد و وزن نداشته باشه. فکر کنم اگه پیدا کردیم اون روح بشه. روح هم فکر کنم یه وزنی دارن. یه فیلمی بود 21 گرم که میگفت روح ما 21 گرم. بگذاریم اصلا این برنامه نیست. ما بریم سراغ تصویرنگاری. گفتیم که صفات تصویرنگاری چیه؟ یه تصویر رزولوشن داره، حتما مثل همون قد و وزن میمونه، نور داره، رنگ داره. رنگ رو به صورت کلی داریم میبینیم. اگه به صورت جزئی و این دیتیل در جزئیات ببینیم میشن ویژگی‌ها. توی ویژگی‌ها ما لبه داریم، گوشه داریم و رنگ داریم. رنگ اجسام مختلف. رنگ رو به طور خاص نگاه میکنیم توی ویژگی‌ها. توی صفت مثلا میگن این عکسش رنگ بنفسیات داره. همین. نه اینکه خیلی بررسی کنم. ویژگی‌ها نه. توی ویژگی‌ها ما به صورت جزئی میبینیم هر چیزی رو توی تصویر مخصوصا. مثلا میگیم کوهاش چقدر آبیه فلانه بیسار. ویژگی کوهاش رنگ آبی بودنه. کوه آبی داریم مثلا نمیدونم. و رفتار چیه؟ رفتار اون کاریه که اون تابعیه که روی تصاویر دیجیتال اعمال میشه. نکنید ما اینجا یه تابعی روش اعمال میکنیم، یه تغییراتی میکنه. این چرا قبلا سفید بود الان زرد شده و این زرد میشه، این آبی میشه، این تغییر نمیکنه. پس رفتار یه عکس رو نسبت به اون تابع میسنجیم. و در آخر در مورد پازل ها حرف زدیم. گفتیم هر قطعه پازل یک نوع ویژگیه و در مورد لو لول، مید لول و های لول در باره ویژگی ها صحبت کردیم. لو لول ویژگی های خیلی سطح پایینن که اگه کنار هم چیده بشن ویژگی های سطح مید لول ساخته میشن. مید لول درایون شده یا هدایت شده توسط لو لول ها، یعنی ما نمیتونیم لو لول رو نادیده بگیریم بریم مید لول. چرا میتونیم؟ بعضی ها هستن کارشون لو لوله، میان ویژگی لو لول رو استخراج میکنن و ما میریم سراغ مید لول. کار ما مید لول. یه سری هم هست همون بالا مالا که کارشون های لول. ویژگی ها به صورت
چی میخواستم بگم؟ ویژگی‌ها به صورت تیکه تیکه کوچولو کوچولو هستن که با هم تصویر کلی را میسازن. برای ساخته شدن از لو لول باید بریم مید لول و بریم های لول. ویژگی‌ها به صورت تیکه تیکه و کوچولو کوچولو زیاد مشخص نیستن که این چه تصویری رو میسازه این تصویر برای ما، چه تصوری داریم از این تصویر با اون ویژگی‌های کوچولو کوچولو مثل همین تیکه‌های پازل که اینجا می‌بینید. ولی اگه کنار هم ساخته شن ویژگی‌های خوبی ویژگی که نه تصویر خوبی داریم، چون ویژگی‌ها کنار هم چیده میشن تا تصویر بزرگتر رو برای ما شکل بدن. یه حرفی هم زدیم گفتیم صفات زیاد قابل چیندن نیستش. من چه میدونم این تیکه پازل با این تیکه پازل چه فرقی داره که اون رو بچینم. بعد ویژگی رو بتونیم ما بچینیم، نمیتونیم صفات رو بچینیم کنار هم. درباره ویژگی انسان حرف زدیم که این پازلی که از ذهنش گم شده رو اگه پیدا کنه هم خوشگل‌تره، هم کامل‌تره، هم میتونه خودش رو ببنده، کارشو دوست داشته باشه. میبینید که طرف مثلا از خون میترسه بعد رفته جراح شده. خب این خیلی من اون تیکش رو پیدا نکرده تا آخر عمرش هم جراحی کنه پول در فلان کنه دیگه بهش نمیچسبه. گفتیم که اگه خانواده اجازه بدن این تیکه رو نوجوانا خودشون بخوان پیدا کنن راهنمایی کنن، چون جوون و نوجوان خیلی خام و بی تجربه است و اونهایم باید اونهایم جوان و نوجوانم باید بپذیرن راهنمایی رو، چون گفتیم که از بیرون خیلی اوضاع همیشه راحت‌تر مسئله و حل میشه. کسی که دید از بیرون داره برای ما راهکار و عمل و این چیزا و اگه جای خودمون قرار بشکنه سخته. این بود از این قسمت. رفتیم سراغ قسمت بعد که اینجا پایان یافت و اینجا دوباره شروع میشه. الان دوباره شروع. سلام عزیزان، خوب هستید شما؟ جلسه دیگه ای از دوره آموزشی ما داریم در مورد ویژگی‌های دو. بعد از مرور قسمت‌های قبل می‌خوایم بهتون کرنل یا کانولوشن رو بگیم، چون اگه ندونید اینو اصلا زشته بابا. بعد اخه فلان شما تصویرنگاری دارید یاد میگیرید بعد یک عضو خیلی مهم رو بلد نباشید، ندونید چیه. کرنل ها توی جاهای مختلفی هستن، نه فقط توی تصویرنگاری. توی تصویرنگاری کارهای مختلفی میکنن، مثل ایمیج انهانسمنت، مثل فیلتر کردن یک تصویر، مثل استخراج ویژگی که مورد بحث ما استخراج ویژگی. توی هوش مصنوعی کرنل ها هستن، کامبینیشن نورال نتورک، خیلی بد گفتم، نورال شبکه عصبی کانولوشن یا پیچیدگی که با اون تصویرها رو بررسی میکنن توی دیپ لرنینگ. دیگه کجا هست؟ توی پردازش سیگنال هستش، توی آمار و احتمال هستش. یه KDE داریم، کرنل چی بود؟ دنسیتی. اینجا نوشتم نمیتونم بخونم بیارم نزدیک. کرنل دنسیتی استیمیشن توی آمار هستش، کرنل اسموسینگ توی آمار هستش. ماشین لرنینگ رو گفتیم، کانولوشن CNN یه سپارت وکتور ماشین هم انگار از کرنل ها استفاده میکنه. نمیدونم چجوری سپارت وکتور ماشین رو میدونم چیه، حتی الگوریتمش رو سعی کردم خودم بنویسم ولی نمیدونم چجوری از کرنل ها استفاده میکنه و همین دیگه. آره توی سیگنال توی همه جا هستش کرنل. اما کرنل چیه؟ حالا بگو این ور هست اون ور هست، جای مختلفی استفاده میشه، اما چیه؟ کرنل در واقع یک ماتریسه که معمولا 3x3 5x5 هم داریم، 7x7 9x9 13x13 15x15 21x21 و بالا. هی میخواستم ادامه بدم تمامش نکنم ولی معمولا 3x3. هم کنید اینجا ما یه ماتریس 3x3 رو آوردیم، 9 تا پیکسل رو میگیره. یک کرنل 3x3 9 تا پیکسل رو میگیره.
یک کرنل 5x5 25 پیکسل رو میگیره. یک کرنل 9x9 81 پیکسل رو میگیره به عنوان ورودی. این 9 تا رو میگیره و یه خروجی میده. چطوری؟ کرنل ما 3x3 این شکلیه. 0 و -1 و 0، این -1 و 5 و -1، 0 و -1 و 0 که بهش میگن شارپ کرنل. برای شارپ کردن تصویر در واقع کرنل اینجوری عمل میکنه که هر عضو ضرب در پیکسل مورد نظرش میشه. 9 تا اینجا پیکسل، 9 تا پیکسل داریم، 9 تا هم عدد این ور داریم. 0 ضرب در 1، 1 ضرب در -1، 0 ضرب در 2، -1 ضرب در -13، 1 ضرب در 5، -1. همینجوری میره تا پایین. اینا رو در آخر جمع میکنن. 1 ضرب در 2 اینا رو نوشته بودم. و در آخر یه جواب میده بهمون. یعنی کرنلش فرقی نداره 3x3 باشه یا 25x25 باشه که اون همه پیکسل رو بگیره. آخرش یه جواب میده که برای پیکسل این وسطه. یعنی پیکسل این وسطمون رو تغییر میده بر اساس پیکسل های همسایه و خودش. و روی کل تصویر هم کرنل میچرخه. نه فقط این پیکسل رو درست کنه بلکه همه پیکسل ها رو عوض میکنه. برای اینکه بیشتر درک کنیم من توی همینجا یه سایتی رو قدیم پیدا کردم. اون اول که تصویر نگاری میخونم خیلی سایت هنوزم هست. چه جالب. این آقا ساخته این سایت رو، این وب پیج رو که کرنل ها رو میخواسته یاد بده. ما اینجا کرنلمون رو معین میکنیم و این پایین برامون اعمال میشه. توجه داشته باشید که موس من وقتی میره توی تصویر میشه اون. دیگه ندارم موس. برای همین به سمت چپ و سمت راست. به سمت چپ که اینپوت ایمیج ما بیشتر میگن کوئری ایمیج و به سمت راست میگن تارگت ایمیج، یعنی تصویر هدفمون. توی کوئری ایمیج نگاه کنید که هر پیکسل چجوری انجام میشه. همونطور که در وسط میبینید مقادیر پیکسل های مختلف کشیده شده، نوشته شده یعنی. و در آخر به اون جوابی که توی تارگت ایمیج اون پیکسل داره رسیده. 171 مثلا توی پیشونیش همونطور که میبینید این 9 تا پیکسل رو گرفته و یه جمعشون کرده، ضربشون کرده، شده 171 و در تارگت ایمیج ما 171 رو داریم. این پایین هم میتونید خودتون عکس برید، هر عکسی که دوست داشتید. این عکس رو خیلی قدیم من دادم و کرنل های مختلف رو روش اعمال کنید. کرنل بلار یه جورایی 1/8 و 1/4 و 1/6. کرنل باتم سوول اینجوریه، تاپ سوول اونجوریه. جای نه البته آره باتم سوول تاپ سوول دیگه. امبوس داریم، میبینید هر عکسمون هم هر کدوم کرنل ها رو بزنیم تغییر میکنه. اوتلاین داریم، حتی میتونید خودتون اگه خواستید تغییر بدید شارپن رو تغییر بدید. چرا؟ چون شارپن دوست داشتنی تره. هرچی ما اضافه کنیم روشن‌تر میشه و هرچی کم کنیم تاریک تر میشه. پس یه توازنی باید داشته باشید. اینجا توازنی رو باید رعایت کنید. زده بود مثلا نگاه کنید اینجا -1 2 3 4 5 تا منفی داریم، 6 تا مثبت. همیشه باید یه دونه مثبت بیشتر باشه، چون اگه منفی ها بیشتر باشن یکم تاریک میشه تصویرمون. حتی طراحی کرنل هم داریم. این کرنل 3x3 کرنل های بزرگتر هستش. چرا من هی میرم پایین؟ خیلی پایین رفتم. کرنل های بزرگتر هستش که یه شغلی هست به نام کرنل دیزاین میکنن کرنل های مختلف رو تا روی تصویرمون به خوبی انجام بشه. دوباره این شارژش دارم. مشکلی نیست، من باتری دارم ولی چرا انقدر زود به زود تمام میشه؟ بکنم باتری هم به درد نخور شده. خیلی وقت دارم ازشون کار میکشم. گناه دارم این باتری هم هی تپ و تپ میزنم به شارژ، هی تپ و تپ ازشون درد.
خب امیدوارم که کرنل رو گرفته باشید. این ماتریسی که گفتیم روی کل تصویر کشیده میشه. بذارید یه کرنل دیگر رو انتخاب کنم. رایت سوبل اینجوری یا اول فاز قیافه طرف چرا اینجوری شد. امبوس اینجوریه محو میکنه یکم. مثلا چشم طرف رو ببینید. چشم طرف مقدار پیکسلش 53، مقدار پیکسل های مجاورش هم اوناییه که میبینید و در آخر 176 شده. چشمش سفید شده بنده خدا و ابروهاش مشکیه. توی کدها من کرنل آوردم. اول از همه یادم نبود همچین سایتی رو داریم، ما ازش استفاده میکردم. کرنل رو اونجا بررسی کردم توی کدم. توی این گوگل کولاب توی اینجا هم میتونید بازی کنید با کرنل ها، عدد برید عدد نگیرید و هر چیزای دیگه. تنها چیزی که از کرنل مونده بهتون بگم پدینگه. پدینگ یعنی چی؟ بذارید پدینگ رو بذارم یعنی چی. پدینگ یعنی بالشتک، لایه گذاری بهتره. آره لایه گذاری. همه چیز دیگه هم چرت و پرت، اینا به کار ما نمیاد. لایه گذاری قشنگ. چرا میگم لایه گذاری؟ چون بذارین شارپ کنم خوشگلشه قیافه طرف. اگه نگاه کنید توی تصویر سمت راست که تارگتمون هست، تارگت ایمیجمون هست، این یه دونه از لایه های پیکسل ها چه در چپ چه در راست چه در پایین چه در بالا سیاه شده. پنینگ رو ما برای این انجام میدیم که اینا سیاه نشن. چرا سیاه شدن؟ چون اگه بیایم تو تصویر سمت چپ بازم گفتم این راست بود این چپ اشتباه بود، راست و چپ هم تو اشتباه میکنین. ببخشید دیگه استرس رو. چون اگه بیایم تو تصویر کواری ایمیج اینپوت ایمیجمون و بریم روی پیکسلی که این گوشه قرار داره و سیاه شده توی تصویر تارگت ایمیجمون، میبینیم که علامت سوال میاد. بالا و چپش اون پیکسل نداره که پیکسل نهایی رو حساب کنه برام. ما پدینگ رو انجام میدیم تا پیکسل های کناری داشته باشن. بذارید زوم کنم. میایم یه لایه از 0 یا میانگین یا 255 به دور تا دور تصویرمون اضافه میکنیم. اینجوری دیگه تصویرمون کوچیک نمیشه. مثل این یه لایه از پیکسلمون به فنا نمیره و ما میتونیم که حال کنیم. این بود از کرنل ها. کرنل ها رو میتونیم مثل یک مهر ببینیم که این مهر ما جادوییه. 9 تا پیکسل رو میگیره و یه پیکسل خروج میکنه خارج. اوتپوت میده. اوتپوت. این بود از کرنل. میریم سراغ بحث بعدیمون، یعنی بحثی که اینجا داریم پری پراسسینگ. پری پراسسینگ برای ویژگی هستشیه. ضرب المثل انگلیسی ها دارن که garbage in garbage out. چیزی که آشغال وارد باشه آشغال هم خارج میشه. نمیتونیم آشغال رو ترتمیز کنیم یا براش گل و گیاه بزنیم. پس باید خیلی من یاده خشت اول چون نه دیوار کج چی گفتم؟ خشت اول چون نه معمار کج دیوار کج تا ثریا رود دیوار کج. پس ما باید خشت اولمون رو با پری پراسسینگ درست کنیم. دیگه گاربیج این نباشه که گاربیج اوت بشه. تکنیک های مختلفی توی پری پراسسینگ هستش برای تصاویر، برای دیتا ها. توی هوش مصنوعی هم پری پراسسینگ داریم، دیتا همون رو پری پراسسینگ انجام میدیم روشون. ولی مثلا توی هوش مصنوعی کالر اسپیس کانورشن رو نداریم. فضای رنگی رو. نویز ریدکشن اولین چیزیه که میخوایم بهتون بگیم. برای اینکه نویز ها رو بشناسیم باید اونا رو بفهمیم، انواعشون بدونیم که از کجا میان. ما چندین نویز داریم. نویز سالت هم پیپر که بهش میگن نمک و فلفل. نویز گاوشن نویز که از یک توزیع گاوسی
پیروی میکنم و نویز اسپکل نویز چه سورسی دارن. سالت هم پیپر معمولا توی انتقال توی انتقال رخ میده. ببین اینجا نوشتم توی خرابی سنسور رخ میده. بعضی از فشرده‌سازی سالت پیپر برامون درست میکنن. بایت ارور وقتی که رخ بده توی انتقال و نگهداریش این نویز رو روی تصویرمون اعمال میشه. گاوشن نویز بهش نویز الکترونیک میگن، بیشتر برای اشتباهات الکترونیکیه به دلیل گرمای دستگاه. اون دستگاه مثلا سنسور داریم خیلی داغچه گاوسی به وجود میاد. اسپکل نویز یه نویز خاصه، مثل آب که یه قطره میفته توی ظرف پر آب، دیدید دایره دایره میشه. اسپکل نویز اونه. برید بخونید که چرا به وجود میاد، چون گفتم خیلی طولانی میشه. نویز ها موارد ناخواسته ای هستن که بین پیکسل ها قرار میگیرن. مثلا همون سالت پیپر که گفتیم مقادیر نزدیک صفر و نزدیک 255 داره، مثل برفک تلویزیون، سیاه و سفیدن اکثرا و اونجوریه که بهش میگن سالت پیپر. نویزهای گاوسی چیان؟ نویزهای گاوسی از یک مقادیر ناخواستی که هستن که به کنار. مقادیر ناخواسته همون توضیح دارن، توضیح نورمال. خیلی عجیب بود برام که نویزها هم توضیح نورمال دارن. اگه توضیح نورمال رو نمیدونید چیه، کافیه که سرچش کنید. هر چیز رو ندونستید گوگل کنید و بازم اگه مفهوم نبود میتونید که توی کامنت ها بنویسید. البته هر موقع هر سرچ هم نکرده باشید توی کامنت ها بنویسید تا ببینیم که به کجا میرسیم. این توضیح نرمال. مقادیر ناخواسته که بین پیکسل ها قرار میگیره این توضیح نرمال رو دارن. خیلی هاشون سمت مشکی هن، سفید مثلا چون صفر هستن مشکی هن، خیلی هاشون سفید هستن. بین اینا هم قرار داره. این میشه نویز گاوسی. ما نویز بگیریم ویژگی ها بهتر نمایان میشن. کنین این تصویر نویز چی گرفتیم. توی تصاویر پزشکی نویز گرفتن خیلی حیاتیه، چون ممکنه یه چیزی رو به ما نشون بده که بخواد نشون بده اون تصویر که با نویز ها نشه اون رو نشون بده. خیلی بده. تکنیک های مختلف نویزگیری داریم. تکنیک اسپشیال نویز ریدایشن یا دی نویزینگ که با مقادیر مستقیم پیکسل ها کار میکنه، مثل مین اوریج فیلتر که مین و اوریج یکیه، مثل همون کرنل ها چند تا پیکسل رو میگیره، 9 تا پیکسل رو میگیره، میانگین میگیره ازشون که اون نویزه کم افشه. ولی بدونید که این مین اوریج لبا رو برای ما محو میکنه و یکم خوب نیست. برای اینکه لبا محو نشه بهتر از میدین فیلتر استفاده کنیم، دی نویزینگ. برای اینکه میدین بگیم چی و اینا شاید بدونید شاید ندونید. ما فرض میکنیم که بخوایم بگیم. شما فکر کنید که ما چند تا عدد داریم، بخوایم میدین رو توضیح بدیم و اصلا تصویر انگاری اینا رو ولش کن. میدین چیه؟ مثلا -20 -20 56 12 751 و یک دیگه هم بگیم 240. این مقادیر اون کرنلی که گفتم مثلا 9 تا پیکسل رو میگیره. حالا اینجا ما 5 تا 5 تا مقدار 9 تا زیاد بود. این مقادیر رو سورت میکنه مدین فیلتر، میشه -20 12 56 240 751. این مقادیر رو سورت میکنه و مدین رو ازشون پیدا میکنه. مدین چیه؟ مدین به این ربط داره که تعداد اعداد ما فرد باشه یا زوج. اگه فرد بود که اون مقدار وسط میشه مدینه. اینجا 56 مدینه. اگه زوج بود چی میشه؟ مثلا یه دونه 980 هم اینجا داشته باشه. این نویز باشه
گفتیم اگه فرد بود وسطیش. اگه زوج باشه دوتا مقدار وسط نکنیم، دوتا این ور دوتا اون ور، دوتا مقدار با وسط با هم جمع میشن و تقسیم بر 2 میشن. الان اگه این که یه معادله چجوری حل میشه، با چه ترتیبی رو خونده باشیدش، این قبلی ما رو میگید که این چیه نوشید تو که اون همه چه حرفی زدی و اینجوری میشه که مدین پیدا میشه. مدین دیگه لبه ها رو محو نمیکنه، گوشه ها رو محو نمیکنه. چی میخواستم بیارم؟ آها این بود از دینویزینگ. آها یه دونه روش دیگه این نویزگیری رو که فرکانسی دینویزینگ هست رو نگفتم. دیگه با مقدار مستقیم پیکسل ها کاری نداره، به فرکانس پیکسل ها ربط داره. معمولا نویز ها در فرکانس خاصی اتفاق میفتن و اون تکنیک هم جالبه که با فرکانس نویز ها بالا پایینیشون میفهمی که کجاها نویز دارن. معمولا توی تصاویر فرکانس ها خیلی اسموس و کروی میرن. واو من خیلی کلی کارجی. اسموس همون روان و کروی منحنی وار میرن، ولی مثلا نویز داشته باشیم یهویی میبینید که مثل چی میگن نوار قلب رفت بالا. اونجوری میشه نویز رو پیدا کرد. این بود از نویزینگ. میریم سراغ نورمالیزیشن. برای اینکه نورمالیزیشن رو بگیم ما باید بریم سراغ بازرس تفلون. بازرس تفلون رفیق بازرس فویل، گفتیم که هم اسم هم باشه. بازرس تفلون یک مأموریت خورده بود رفت خارج. قبل اینکه بره خارج با خانمش هر شب میرفتن توی پارک محل ورزش میکردن. البته که هوا آلوده نبود، البته که هوا سرد نبود، میرفتن ورزش میکردن. بعد بازرسون خورد بهش رفت خارج. یه 2-3 ماهی بود. بعد برگشت گفت به خانمش من روزی 45 دقیقه ورزش میکردم، پیاده روی میکردم. بعد خانمش گفت چی میگی بابا، منم روزی 17,000 قدم پیاده روی کردم. واقعا 17,000 قدم خیلی زیاده. ما میتونیم این دوتا رو با هم مقایسه کنیم؟ نه، چون معیار مقیاس واحد یکی نیستش. یکی زمان میگه، یکی تعداد قدم. باید این دوتا رو با هم بیاریم توی یک واحد، توی یک مقیاس. یا اون زمان رو تبدیل به تعداد قدم کنیم یا 17,000 تا رو ببینیم میانگین چقدر طول میکشه. اونجوری میتونیم با هم مقایسه‌شون کنیم. در واقع ما داریم نورمالیزیشن میکنیم. داریم 2 تا چیز که زیادم واضح، 2 تا چیز که هم واحد نیستن رو با هم مقایسه میکنیم. هم فرض کنید که ما داده‌هامون بین -854 تا 231 باشن. نورمالیزیشن میگه چرا اینجوری باشن. من میام داده‌هاتو بین 0 تا 1 میکنم. چشم اوست و دمت گرم، خیلی خوبه. میرید که خوب میشه که عالی تر میشه وقتی که ما یه آزمایش دیگه ای هم داشته باشیم که اون مثلا -1200 شروع شه تا 100 اینجورا. اون موقع میایم ما مینومکس گلوبال میگیریم. تیکه 854 فقط مینمون نیست، -1200 مینیموم میشه و 231 هم ماکسیموم میشه. اینطوری میتونیم مقادیر این دو آزمایش رو با هم مقایسه کنیم و مقادیرش اینجوری نورمالیزیشن میشن. دیگه چی بود درباره نورمالیزیشن؟ تناسب دامنه این داده‌ها برای مقایسه. بله، شاید در واقعیت بشه یک مقدار رو داده رو مقایسه کرد. مثلا داده‌های همین آزمایشی همیشه فکر کنید که آزمایش میگیریم بین 2 تا عدد بشه. برای یک داده زیاد نمیخواد نورمالیزیشن کنیم. توی هوش مصنوعی هم میگن اگه مدلتون تری بیسید بود مثل دیسیژن تری و
رندوم فارست نورمالیزیشن لازم نیستش. گفتم همه رو دیگه. همین دیگه، نورمالیزیشن یعنی این توی پرپرسینگ انجام میشه. انواع مختلف داره، مین مکس نورمالیزیشن داریم و چیزهای دیگه. چرا نمیره؟ آها این عینک کامل. عینک رو برای چی میاد؟ برای کالر اسپیس کانورشن. ما کالر اسپیس مختلفی داریم مثل HSV، RGB، LAB، CMYK، YCBCR و چیزهای دیگه. در واقع توی این کالر اسپیس ها فضاهای رنگی ویژگی‌های مختلفی میشه دید. بذارید کدو بیارم براتون. این کد ما هم بیا اینا رو ببندم زودتر میاد به نظرتون. نمیدونم که کالر اسپیس ها رو ببینید. توی هر کالر اسپیس ویژگی ها یه جور دیگه دیده میشن. ممکنه که ویژگی هایی که ما دنبالشیم توی HSV خیلی خوب دیده بشه. توی این تصویر خیلی زشت شده کاملا. LAB رو میبینید، گری اسکیل و چیزای دیگه هم هست. میتونید بزنید و ببینید که کدوم کالر اسپیس برای شما خوبه. در واقع یکی از کارهایی که پریفرستینگ انجام میدی کالر اسپیس مورد نظر رو باید پیدا کنیم که ویژگی همون توی کدوم کالر اسپیس بهتر دیده میشه. کالر اسپیس هم مثل عینک میمونن. ما مثلا ممکنه کالر اسپیس RGB عینک RGB رو بزنیم اونجوری ببینیم. کالر اسپیس عینک HSV رو بزنیم اینجوری ببینیم. LAB رو بزنیم اینجوری ببینیم. مثل عینک میمونن. گفتم عینک یاد یه فیلم افتادم، فیلم دیلیو که بچگی دیدم هنوز ندیدمش. الان دنبال اسمش بودم، اسمشم پیدا کردم بازم ندیدمش. خیلی فیلم باحالیه. توش عینک هایی هست که ذات آدم ها رو میبینه، ذات آدم های بد رو میبینم با اون عینک. این آقا هست، اینم عینکشه، باعث ذات آدم ها اون درون آدم ها رو مشاهده میکنه. خیلی جالب بوده این برام این فیلم. هنوز ندیدمش. دوست دارم با یک رفیق پایه که فیلم ببینم ولی تنهایی زیاد حال نمیکنم. این بود از کالر اسپیس که ممکنه توی بعضی از کالر اسپیس ها ویژگی هامون بهتر دیده بشه. ایمیج ریسایزینگ یاد کاشیکاری افتادم. همون باز از سفران که گفتیم خونش رو داده کاشی کنم. همون داده کاشی کنم. اون کاشیکار همه کاشی ها رو به یک اندازه در میاره. چون نمیشه که یه جا بزرگ باشه یه جا کوچیک باشه فلان باشه و اینا. توی تصویرنگاری هم همینه. ما باید برنامه‌ای که میسازیم ورودی تصاویر برای اون برنامه یه چیز باشه. قبلش یه پریپرسینگی انجام بدیم که اگه عکسمون کوچیک بود بزرگش کنه، اگه بزرگ بود کوچیکش کنه. تصاویر میشه دیگه مثل کاشی نیستن که بزرگ نشن. تصاویر میشه بزرگ کرد و یکم بی کیفیت تر میشن ولی خب باید شانش کنن. ما برنامه مثلا 500 در 500 پیکسل فقط میگیره. ما کنید فقط این اندازه ها رو میتونیم بدیم به برنامه که قبلش یه پرپرسینگ میکنیم که همه تصاویر یک اندازه و یک دستشن. یک چی بود؟ ذهنم داغون شده. به خدا میگم ذهنم خیلی داغون شده. هیچ دیگه اینم گفتم بهتون. میریم سراغ این بخشی که بیشتر با ویژگی ها آشنا میشیم. تکنیک هایی که مربوط به ویژگی ها هستن توی تصویرنگاری. اولین تکنیک فیچر اکسترکشنه. فیچر اکسترکشن روش های مختلفی داره. ما اگه میخوایم ویژگی ها رو بررسی کنیم باید اونها رو استخراج کنیم اول. مثل edge detection, corner and interest point detection, bailout detection, color and gradient feature, texture analysis. این رو نمیدونم ولی بقیهش رو میدونم. چرا؟ چون توی کود هام آوردمشون. این کرنل
کرنل سوبل X و سوبل Y که باش گرادیان میگیرن. دیگه چی؟ اینم کرنل اج ها میان لبه ها رو برای ما پیدا میکنن، خطوط رو برای ما پیدا میکنن. کورنر دیتکشن میاد اون نقاطی که کورنر هستن از نظرش رو برامون پیدا میکنه. یه حدی داره که ما میتونیم اون حد رو تغییر بدیم تا این نقاط رو خطوط که نه تا این نقاط رو بیشتر یا کمتر پیدا کنه. ممکنه که ما نیاز داشته باشیم که گوشه های کمتری پیدا بشه، گوشه های خاصتری پیدا بشه. گرادیانت فیچر که گفتیم کورنر سوبر رو بذارید این بالا بیارم. گرادیانت فیچر از این دوتا کرنل استفاده میکنه، سوبل X و سوبل Y. این دوتا رو به توان میرسونه، ازشون رادیکال میگیره تا گرادیان ایمیج به دست بیاد. گرادیان ایمیج خیلی جالبه، ویژگیاش خیلی بهتر نمایان میشه. یه تصویرمون به ویژگی تبدیل میشه توسط گرادیان. ببخشید من هی میرم بالا پایین، دوست دارم که یه جا باشم. که میرسیم به بلاک دیتکشن. بلاک دیتکشن یعنی اینکه نوایی که ویژگی یکسانی دارن، پیکسل های یکسانی دارن، ویژگی یکسان که میشه گفت داره ویژگی یکسانی دارن پیدا کنه. مثلا میبینید این نوایی رو برای ما پیدا کرد. زیاد با این کار نکردم، من بیشتر با همون گرادیانت فیچر کار کردم، پایین‌نامه‌ام با اون نوشتم. و تکتیر آنالیز که گفتم نمیدونم چون ناکنی تصویر چی شده. از هوشم از این پرسیدم تکتیر آنالیز رو نفهمیدم علنا. آقا نفهمیدن جور نیست، بگیم به هم که ما نمیفهمیم. میری پیش مکانیکی میگی ماشینم اینجوریم، حالا اون طرف نمیفهمم، یه گنده گویی هایی میکنه که عالم میمونه به خدا که اصلا تو رود نمیشین بگی تو نفهمیدی، اصلا فکرت به اون سمت نره که این نفهمید. نفهمیدی بگو نفهمیدم، چرا این کارا رو میکنی، چرا خالی میبندی برای من. این بود از فیچر اکسترکشن. کجا بودیم؟ چرا این دوتا باز شده؟ یا اول فر جفتش هم بسته شد. دوباره بریم اینجا بودیم. آره فیچر اکسترکشن رو گفتیم که با این تکنیک ها ما میتونیم فیچر اکسترکشن انجام بدیم. اما فیچرهایی که پیدا میشه باید شناساییشن. همین فیچرها به درد ما شاید نخورن، بعضی ویژگی ها نیاز هستش یه دور ریختشن. آیدنتیفیکیشن برای اینه که ما شناسایی کنیم چه ویژگی نیاز داریم. ویژگی ها باید مینینگفول باشن، یعنی یه معنی داشته باشن، بشه یه لیبل بهشون زدش. بذارید برای این تصویر رو بیارم براتون. توی این تصویر اجناس خیلی خیلی غیر مینینگفول هستن، مینینگلس باید بگیم، نمیدونم، غیر عقلانی هن. نمیشه بهشون لیبل داد. آقا ما نمیدونیم اینجا سوسیس قرار گرفته یا چرا یه چیز دیگه. در واقع تصاویری که هوش مصنوعی میسازن اکثرا اینجوریه، ما نمیفهم اینجا چیه اونجا چیه، فقط میفهمیم که این آقاه. مینینگفولیش اینه، فقط ما نمیدونیم اینا نون پرورین یا سوسیسن. پس مینینگفول یعنی این، یعنی یه لیبلی بتونیم به ویژگیمون بدیم. اگه این تصویر رو به هوش مصنوعی بدیم ویژگی مینینگفولی پیدا نمیکنه. فوقش بگی که از اینجا تا این بر سبد چی کمد خرید هستش. دمت گرم. پس ویژگی مینینگفول باعث میشن که کار ما راحت تر بشه، مخصوصا اگه کارمون هوش مصنوعی باشه. ویژگی مینینگفول باعث بهتر شدن کارایی اون مدل هوش مصنوعی میشه. ویژگی ها رو ما ترانسفورم میکنیم به بخشای دیگه.
بذارید این رو نوشته بودم یه ذره ببینمش. مینینگفول برای اینکه افتاد چرا برای اینکه انهانس کنیم و کلاریتی کنیم، شفافتر بشن ویژگی ها، اونا رو انتقال میدیم به یک دامین دیگه، یک محدوده دیگه، مثل فرکانس، مثل موج، مثل جیومتریک. ویژگی ها رو ترانسفورم میکنیم، انتقال میدیم به بخش دیگه، به چیز دیگه بشن، مخصوصا توی دیمنسیونالیتی ریداکشن. برای اینکه این دیمنسیونالیتی ریداکشن رو بفهمیم، من اینجا لگو آوردم براتون. فکر کنین تصویر ما یه خیلی لگوه، چون همونطور که گفتیم تصاویر خیلی تعداد پیکسلشون زیاده. یه تصویر 10 در 10 در 3 میلیون پیکسل داره. فکر کنید که تصاویر لگو هستن. فکر کنید که هر میخوایم این دیمنسیونالیتی ریداکشن رو انجام بدیم، باید با لگو آشنا بشیم. ما از این لگوها چی میخوایم؟ دنبال چه چیزی هستیم؟ و دیمنسیونالیتی ریداکشن یعنی این که ما بیایم کاهش بدیم ابعادمون. آقا ما رنگ زرد رو میخوایم از لگوها، فقط زرداشو جدا کن. ما رنگ آبی رو میخوایم از لگوها، فقط آبی ها رو جدا کن. ممکنه که لگوها وزن داشته باشن، ما میخوایم سنگین ترین لگویی که میخوایم رو بسازیم، پس لگوهای سنگین رو جدا کن. و اینجوری دیمنسیونالیتی ریداکشن یعنی اون دیگه لازم نیست 3 میلیون اینجا رو بررسی کنیم. تو پردازش 3 میلیون پیکسل اینجا واقعا زیاده. ما کاهش میدیم ابعادمون رو تا پردازشمون بهتر و کارآمدتر بشه. بعضی چیزا هستن، بعضی ویژگی ها که بهشون میگن لو ایمپکت، یعنی تاثیر کمی دارن اونا. مثلا آقا ما میخوایم یه مدل هوش مصنوعی آموزش بدیم که قیمت فروش خونه رو پیش‌بینی کنه. ایول این همه جا هست، بوستون هاوس فلان هم یه دیتا ست که توی دیتا ست میتونید باش کار کنید. برای فروش خونه های بوستون هم قیمت گذاشته. لو ایمپکت یعنی این که رنگ در خونه توی فروش چقدر هست، توی قیمت اون خونه چقدر تاثیر داره. خیلی کم، بیشتر باعث اوورفیت شدن مدل ما میشه. لو ایمپکت رو اگه بیاریم و بهتره که حذف بشن. ما رنگ در خونه رو نمیخوایم جزو ویژگی‌هامون قرار بدیم. حالا رنگ در خونه سفیده یا آبیه، چه فرق زیادی شاید یه خیلی کوچولو روی قیمت تاثیر داشته باشه، ولی انقدر کمه که نادیدش بگیریم بهتره. هزینه محاسباتی و پردازشمون بیشتر میشه اگه در نظر بگیریمش. معمولا ویژگی های لو ایمپکت توی بقیه ویژگی ها دیده میشن. شاید اینم نوشتم که شاید پیش خودتون بگید پس ایمیج کامپریشن چی بود؟ دیمنسیونالیتی ریداکشن انجام میدیم که کاهش ابعاد داشته باشیم. این ایمیج کامپریشن هم انجام میدیم که حجممون کم شه. جفتشون بعضی وقتا یه کارو میکنن، چرا بهشون یه چیز نمیگن؟ ما ایمیج کامپریشن رو انجام میدیم که توی خروجی ایمیج داشته باشیم، یه تصویری باشه توی خروجیمون. ولی دیمنسیونالیتی ریداکشن رو انجام میدیم ممکنه توی خروجی یک دیتا ستی از ویژگی ها که به صورت وکتور هستن یا آرایی هستن یا هر چیزی داشته باشه. فرقش پس با ایمیج کامپریشن اینه که این ممکنه تصویرمون رو به وکتور، بردار و اینا تبدیل کنه، ولی اون ایمیج کامپریشن باید تصویر رو به یک تصویر کم حجم تر تبدیل کنه. خیلی بزرگ این دیمنسیونالیتی ریداکشن پیسیه، یکی از روش هاییه که حتما به گوشتون میخوره اگه برید توی این بحث. پرینسیپل پرینسیپل کامپوننت آنالیز.
میشه ابعاد خیلی پرینسیپل و خیلی اصولی رو ما نگه داریم، آنالیز کنیم. مثل اینه که مثلا دیتاهای دو بعدی داشته باشیم، بعد این دیتاهای دو بعدی روی مثلا یه خط بتونیم تمرکز در بیاریم. درسته دو بعدی یه ذره محدودشون بالا پایین داره، نمیتونم باید عکسش باشه، نمیتونی یه بودش کنیم. اینجوری میشه که این 3 میلیون کم میشه. دیگه ما این 3 میلیون رو انجام بدیم، با این 3 میلیون پیکسل بخوایم پردازشی رو انجام بدیم، هم هزینه محاسباتیمون میره بالا، هم هزینه زمانی. پس کاهش ابعاد انجام میدیم تا بهتر بشه. میرسیم به فیچر دسکریپشن. ما وقتی ویژگی ها رو دیتکت کردیم، فیچر اکسترکشن انجام دادیم، میتونیم فیچر دیسکریپشن رو روشون اعمال کنیم. فیچر دیسکریپشن یعنی نه اینکه توضیح متنی بدیم درباره ویژگی ها، یعنی ویژگی ها رو تبدیل کنیم به بردار، تبدیل کنیم به آرایه، تبدیل کنیم به یه چیز ریاضی مانند. دسکریپش یعنی این، یعنی اینکه اگه ما بخوایم این انسان رو که به یه ویژگی میدونیم توی تصویر شناساییش کردیم، این تبدیل بشه به یک عدد، به یک بردار عدد. خیلی جا کاربرد داره، مخصوصا توی این موضوع، یعنی فیچر مچینگ. فیچر مچینگ یعنی اینکه فیچرها رو توی دو تا تصویر مقایسه میکنه و وقتی که فیچرها رو با هم مقایسه کرد و درصد شباهتشون رو گفت، میتونیم بفهمیم که دو تا تصویر چقدر شبیه همن و این چیزا. فیچر دیسکریپشن اینجا هم هست. چرا؟ چون فیچر مچینگ 3 تا روش داره. یا بروت فورس عمل میکنه، همه ویژگی های تصویر اول رو میگیره، همه ویژگی های تصویر دوم که تارگت ایمیجمون هم میگیره، این دوتا رو همه رو با همه، هر ویژگی رو با همه ویژگی های تصویر تارگتمون مقایسه میکنه. همه این ویژگی ها رو با هم مقایسه میکنه. درست توی بعدی هم همینجوریه، ولی توی بعدی این تفاوت هست که ویژگی ها تبدیل به دیتا ستی از ویژگی میشن و ویژگی هایی که نزدیک همن اول مقایسه میشن، بعد میرن ویژگی های دور. اینجوری خب یه ذره بهتره. نیرست نیبر مچینگ، ویژگی های مشابهی که نزدیک همن اول پیدا میشن، دیتا ست میشن، برای همین سریعتره نسبت به اون بروت فورس که همه این ویژگی ها رو یلخی با همه این ویژگی ها مقایسه کنیم. و سومینش فیچر دیسکریپشن مچینگ. وقتی که ما در این بالا، یعنی تو اینجا به اعداد تبدیلشون کردیم، به صورت ریاضی تونستیم نشونشون بدیم، میایم این اعداد و اینها رو با هم مقایسه میکنیم و اینجوری که یکم سرعتمون بیشتره دیگه، نیازی نیست مقایسه‌مون خیلی جامع و خیلی کامل باشه، چون ویژگی های وکتوری عددی توشون چرخیدن و پیدا کردن شباهت راحت. ممکنه که مثلا یه ویژگی عددهاش 15000 باشه، یه ویژگی عددهاش مثلا 260101 باشه. خب این شباهتش رو پیدا کردن یکم بهتره تا اینکه بیا این ویژگی رو به صورت باندینگ باکس یه سری گروهی از پیکسل ها تعریف کنیم، بعد گروهی از پیکسل ها رو با گروهی از پیکسل ها مقایسه‌شون انجام بشه. توی این بخش میخوایم کتابخونه‌های مربوط به تصویرنگاری رو بگیم. خیلی تند میگم حرف میزنم، با اینکه تند حرف میزنم 54 دقیقه شده این قسمت تا الان و هر موقع من زمان رو میبینم میگم که تندتر صحبت کن، تندتر. کتابخونه‌های مختلفی داریم توی پایتون برای تصویرنگاری. بزرگترینش اوپن‌سی‌ویه، بعدش میشه سایکید ایمیج، پیلو و چیزای دیگه هست، ولی اوپن‌سی‌وی خیلی شاخه، خیلی بزرگه. اینها دیگه هم هستن مطبع چیز، سایپا، پیلو، سایکید ایمیج،
این دوتا آخری که میبینین یعنی کلاس و تنسورفلو برای دیپ لرنینگ هم بیشتر و تصویرنگاری زیاد توشون نقشی نداره، بیشتر برای آموزش مدل هوش مصنوعی هستن تا تصویرنگاری. البته تصویرنگاری هم چی دارم میگم، اولش میگم تصویرنگاری زیاد توشون نیست، بعد میگم تصویرنگاری هم هست. نه من یه تو جواد خیابانی شدی، عوض میخوام اگه داره فکم درد میگیره زیاد حرف زدن تا حرف زدم. رسیم به آخرین اسلاید. What are we do with features؟ وقتی فیچرها رو پیدا کردیم باشون چیکار میکنیم؟ بخش تصویرنگاری خب باشون کارهای مختلف میشه. توی تصویرنگاری آبجکت دیتکشن انجام میشه، ایمیج سگمنتیشن انجام میشه، بخش‌بندی کردن تصاویر، ابجکتیفیکیشن. اینا رو اگه براتون سوالی که چی هستن توی استفاده های تصویرنگاری توضیح دادیمشون. توی حرکت موشن استیمیشن تحرک حرکت رو پیش بینی میکنه و مشخص میکنه که این جسم حرکت داشته یا نه. توی ارائه ثبوتی هستش، توی تصاویر پزشکی هستش فیچرها استفاده میشن، برای ارتقای تصویر و مرمت استفاده میشن و همینطور اینکه سرچ کنیم توی تصاویر. دو تا تصویر رو میخوایم ببینیم که چقدر شباهت دارن، شباهت یا شباهت. دیگه داره مغزم گیریم پاش میکنه، ببخشید حرفای میگم فکم درد گرفته. اما این فقط برای ویژگی‌ها نیست. شاید این رو دیده باشید توی هوش مصنوعی ویژگی‌ها مثل یک غولن. چون اگه ویژگی‌ها نباشن ما آموزشی نداریم. چه توی هوش مصنوعی رول بیس باشه چه توی ماشین لرنینگ، این ویژگی‌ها هستن که آموزش میدن به مدل ما. ویژگی‌ها به عنوان ورودی ما هستش. درباره هوش مصنوعی الگوریتمش صحبت‌های خاصی داریم که توی بخش خودش می‌گیم. فیچرها تعیین میکنن که چقدر مدلمون موفقیت. بگذریم از هوش مصنوعی و ویژگی و چیزای این جلسه به پایان میرسه. ما تو این اسلاید آوردیم که تمریناتی برای شما بشه. گفتیم که 3 تا سوال بپرسید در مورد ویژگی‌ها در تکنولوژی، در تصویرنگاری و هوش مصنوعی از یک چت‌بات که الان چت‌بات‌ها خیلی زیاد شدن. اینفورمیتیو دیتا رو، چیزایی که اینفورمیتیو هست و خیلی خوبه رو بنویسید روی کاغذ. برای خودتون روی کاغذ حتما بنویسید، چون روی کاغذ نوشتن یادگیری ما رو بیشتر میکنه. اگه دوست داشتید روی کاغذ نوشتید توی سوشال مدیا هم بذارید که من این سوالا رو کردم این جوابا رو دادم، بقیه هم بتونن از سوال جواب کردن شما بدونن. شاید یک ایده ای از سوال جواب کردن شما از یک هوش مصنوعی برای یک فرد دیگه باز بشه، یک درب ایده، یک درب گره‌گشایی برای اون فرد باشه. عکسایی که شما توی شبکه‌های مجازی میذارید و مطالبی که میذارید حتما شیرش کنید. پس چیزهایی که دارید رو و اینکه خودتون رو با چت‌بات ها مقایسه نکنید. من اینجا نوشتم مقایسه کنید. خیلی هستن میگن که من اگه از چت‌بات استفاده کنم یعنی که یه جایی کارم میلنگه. مثل دایی بنده که میگفت من خیلی کارمو بلدم ولی از چت‌بات ها یه ذره سوال پرسیدیم که ببینیم چجوری جواب میدن. اشکالی نداره که تو از چت‌بات سوال بپرس، اونم خوشحال میشه، منم خوشحال میشم، بقیه هم خوشحال میشن. این چرا من این 3 تا سوالی که دوست دارم از هر چیزی بپرسم، مخصوصا درباره چت‌بات ها. اگه دوست داشتید این 3 تا سوال کنید what how why بهتون جوابای قشنگی رو میده. اینجا پایان میابه این بخش ما. 1 ساعت شد.
امیدوارم هر جا هستید خوش و خورم و سر حال باشید. چت با سوال بپرسید. حتی میگم بهم داستان بگید. هم داستان بازازفرل و بازا سیفلون رو بعضیاشو از اینجا الهام گرفتم، بعضیاش هم گفتم چه جالب میتونم داستان بگم آموزش بدم. میبینید که مثلا یه فیچر خالی نوشتم، این چیزا رو آورده. دیمانسیاتی ردکشن رو میبینید چند مهمه. توی بخش اولش این رو آورده، بخش دومش ایمیج کامپریشن رو آورده و خصوصیات تصویر را. امیدوارم که شاد و سرزنده و سرحال باشید. عذر میخوام اگه این جلسه یکم وسطش اینجوری شده، نمیتونستم حرف بزنم، آب نبود بخورم. امیدوارم که مطالب براتون خوب بوده باشه و بهتون کمک کنه. حتما برنامه‌نویسی رو جدی بگیرید چون پول خوبی داره توی برنامه‌نویسی. خیلی خیلی دوستتون دارم. امیدوارم که همیشه شاد و سرزنده و سرحال باشید. به امید خدا، به امید خدا، به امید